عرض می‌کردیم که مسابقه عکسای سلفی است که دوستان با پرچم گرفتن. حالا نمیدونم سلفی گفتن درسته یا نه، اما به هر حال میون عزیزانی که اینجا عکساشون ارسال کردن به قید قرعه خوششانس‌ترینشون انتخاب میشن و به اونها جوایز نفیسی داده خواهد شد. ببخشید این هومن بعد اینجا میگفت اینا رو درسته. هومن کجا رفت؟ ببخشید من یه لحظه قاطی کردم. یه بار دور میدون بزن قشنگ. خدا شفاعت بده ان شاءالله. خدا همه مریضا زنده باشین. داشتیم صحبت از ترافیک کردی تو مسیر. سلام علیکم. به نام خداوند جان آفرین، حکیم سخن در زبان آفرین. بینندگان عزیز شبکه 5 سلام. خیلی ممنون از اینکه تا این وقت شب نشستین پای برنامه هومن و به صحبت‌های دوست عزیزم گوش کردین و وقتتون رو در اختیار این برنامه قرار دادید. پشیمون نمیشید به خاطر اینکه جوایزی که از این برنامه و مسابقه سلفی به شما داده خواهد شد جوایز نفیس و ارزنده خواهد بود و شما حظ و کیف و لذتشو خواهیم برد. خب هومن عزیز صحبت از ترافیک قبل از اینکه من بیام میگفت که الان هر کدوم از هنرمندا که بگن ما تو ترافیک گیر کردیم و دیر اومدیم دروغ گفتن. البته گفتن کلمه دروغ گفتن به نظر من زیاد جالب نیست، اما خب میشه بگیم خالی هستن یا خواستن کلک بزنن از این جور حرفا. در خصوص همین مسئله خاطره جالبی رو هومن برای من تعریف میکرد و البته هومن که نمیگفت، دوستانمون در پلیس راهور برای من تعریف میکردن. میشه اینقدر منو نپیچونی کلام گیج خورد. یه چراغ روشن کنید همون تا بریم دیگه. بینندگان عزیز، بعد دوستان راهبر برای من تعریف میکردن که ما توی ماشین بنز الگانس میرفتیم سمت قرارگاه، یه ماشین دیدیم پشتش نوشته بود شماره تلفنش و نوشته بود فروشی. حالا نگو که ماشین هومنه و شماره‌اش هم پشتش نوشته که فروشی. این دوستمون در پلیس راهبر میگفت گفتیم بچه‌ها یه زنگ بزنیم به این شماره که این ماشین جلو ما داره میره، ببینیم واقعا پشت فرمون تخلف میکنه که تلفن رو جواب بده یا نه. همینجوری گفتیم دوره همین چطور این اتفاق میفته، چجوری میشه. زنگ زدیم، به محضی که تنگ زنگ خود گوشی رو برداشت. کی بوده؟ هومن. الو. گفتیم داداش فروشه. گفت ببین الان اینا پشت سر من هستن، بذار برن خودم بهت میزنگم. حالا این آدم اومده از ترافیک برای ما صحبت میکنه. اصلا شما فلسفه ترافیک هم کما اینکه دیدم در برنامه پلیس راهبرم میرین مثلث چی بود اونجا میشستی، خیلی کار قشنگی بود و چه رنگ قشنگی میکس قرمز و مشکی رنگ عشق بشه رنگ چشای بینندگان عزیز، بینندگان عزیز به گیرنده هاتون دست نزنین. این قیافش همین شکلی ادا در نمیاره. خیلی هم من خوشگل خوشتی، خیلی هم ماهی، فقط یه خورده کلت به مو حساسیت داره، چیزی که خودت همیشه ببین میگی. تو منو مسخره نکن اول. نه من دوستت دارم. ببین آقا حسن ریوندی هیچ احتیاجی به معرفی نداره. حسن ازت توقع نداشت. دوستان هنرمند یک راز رو بهت بگم. جونم عزیزم، من مخلص شما. تو یه آدم پولدار رو برو صبح تا شب مسخرهش کن. بله. اگه پولدار شدی اما کافیه فقط به یک کچل یه لبخند بزنی و کمتر از یک ماه تاس میشی. حالا منو مسخره کردی، انشالله که تا یکی دو ماه دیگه خواهیم دید این موهای شما تبدیل میشه به یک سر تقریبا تپه مثل تپه سبا که امشب جاش نبوده اومدین اینجا نهده. اما و از اون به بعد انشالله شما با شیشه شور کلتو میشوری، یعنی دو تا پیس میزنی و دو تا حرکت زبدری یه لونگ برق میزنه. میتونید بیان تلویزیون و دوستان میتونن این پروژکتورا رو هم دیگه خاموش کنن چون نیازی نیست، خودش انعکاس نور. چه خبر؟ خوبی؟ خبرات دست شما زیارت. عکس سلفی شما کدوم کیه؟ کجا گذاشتی؟ ما ننداختیم. من و امیر احمدی توی گوشی‌های همراهمون بود. تو هم انداختیم. این چقدر شبیه لیونل مسیه عکسش اینا. نه زیاد شبیه لیونل مسی اون نیست. خب این لیونل آلومینیومی مثلا چه بگیم ها. چودنی. یه بخش ببینیم برگردیم. دو بخش ببینیم برگردیم. یه بخش نه دو بخش نمیخوام. یه بخش داشتیم با بیننده ها ارتباط برقرار می‌کردیم. واقعا مشکی رنگ عشق چه رنگ 10 و 13 دقیقه و 12 ثانیه است. متشکر از اینکه ما رو تماشا می‌فرمایید. صحنه‌های باشکوهی از راهپیمایی عظیم دیروز 22 بهمن 93 رو خدمتتون دوستان من تقدیم کردن. بخش بعدی دوباره گزارش پشت صحنه از مجریاست. بخش قبلی مجریای گروه کودک بودن، همه خاله ها و دایی ها و عموها و دیگه آقای سارمی هم که عمو آقا خشایار جوگیر شده و با همون سیبیل و عینک اومده بود جلو دوربین. خدا رو 100,000 مرتبه شکر. تو هر کانال 3500 تا خاله داریم، 200 تا عمو، 300 تا دایی. خدا شیکا کنی کوچولوهای. این فیش میکروفون داره میره تو حلقت، به خاطر همین صدات گرفته. این اصلا باید فیش تو حلق باشه تا درست بشه. فیش تو حلقی اسمش فیش تو حلقی چون قرمز شده اینجا. آقای رضا اینا میدونن. یعنی الان قرمزی گردن از قرمزی این جلیقه ضد گلوله که مدلشه. این ضد گلوله است چجوریه؟ نه بابا هیچ ضد آب هم نیست. ضد گلوله است چجوریه؟ نه هیچی نیست. همینجوری پوشیدی؟ همینجوری ردیف. کی دیزاین میکنه لباسای تو رو این؟ هیچ. مال تو رو کی دیزاین میکنه؟
ما همینجوری هر چی دستم اومد تنم میکنم. خب همینه که ریختت اینجوریه دیگه. تو خوبی اصلا، تو بشین جلو. چش زاغه تویی، گوشتای خورش مال تو. آره گل دومو به استرالیا تو زدی. من اون خداداد عزیزی بود، بچه محلمون اتفاقا لیوان دستشه از ابتدای پارش برنامه. دستم باشه. نه آخه من اونجا تو اتاق رژه میرفتن بچه‌ها نگاه میکردن، این لیوان عزیزان بیننده لیوان خالی الکی سر می‌کشی، هیچ کار چیزی نجونه نمی‌کنی. چایی بود خالی شد چون اومد. خسته نباشی. بارون حال کردی تو این به به. یکی دو شب؟ بارون چیزی نداره. چرا اتفاقا بارون رحمت الهی باریدن گرفته یکی دو شبه و خیلی خیلی باعث شادمانی کشاورزا شده و همچنین شادمانی مردم که تراوت و لطافت خاصی هم به هوا بخشیده. زیر این بارون اومدن تو راهپیمایی. آره. دمشون گرم. یکی شبیه تو بود تقریبا، یه جوک جالب برای من تعریف میکرد، میگفت که یه بنده خدایی این شکلی بود تقریبا، رسید به یکی دیگه که این شکلی بود. حالا شما این شکلی. من نه، من اینجوریه. آره شما اینجوری. اون که این شکلی بود تقریبا شبیه هومن بود، رسید به اون که اینجوری بود. اومد تا دیگهش گفت خوش حاله. اون که اینجوری گفت تیا وقتی بارون، چون بارون میومد دیشب، وقتی بارون میاد بارون نمیشه تو دهنت، نه همیشه بارون میشه تو دهنت. هومن بود دیگه. خب اون که اینجوری بگو که خب واش نمیگی خوش به حال خودت. هومن گفت چرا؟ گفت وقتی بارون میاد آب جمع میشه یه زمین، ماشینا قرد میشن میپاتی تو دهن، از اینجا میره تو دهن اما تو دهن تو نمیرزه. گفت راست میگی ها. بعد تو همین جر و بحث بودن که یکی پیدا شد این شکلی بود. گفت خوش حال جفتشون. گفتن چرا؟ گفت وقتی بارون میاد از اینجا میشه تو دهنم، تو زمینم که جمع میشه ماشینا میپاشن تو دهنم، در هر صورت خوش حال جفتت. خدایی دوست داری قیافت این شکلیه؟ 10 دقیقه دیگه این جوک ادامه پیدا میکرد کج کله میرفت بیرون از استودیو. تازه من این همه تلاش کردم شکل تو شدم، یه ذره فدات بشم الهی. نشده اعتراض کنی به خدا بگی چرا من اینجوری نه بابا برای چی این کارو بکنم؟ دوست داری که این اگه اینجوری باشه تو باید کتک کاری کنی دیگه. بریم بخش بعدی رو ببینیم. قشنگ بود. شبتون بخیر. حسن ریوندی اینجا کنار منه. حسن هم یک دهه بسیار شلوغ و باشکوهی رو پشت سر گذاشت. تمام ارگان هایی که برای سالگرد پیروزی انقلاب شکوهمند اسلامی ایران جشن می‌گرفتن، به هر حال حسن جزو طراز اولاست توی مملکت ما و دعوتش می‌کردن که در امر تقلید صدا بره یک بخش از برنامه‌هاشون رو به خوبی اجرا بکنه و یکی از بخش‌های پرمحتوا و پربیننده و جذاب بود برای همه کسایی که تو این جشن‌ها شرکت می‌کردن. سرما هم خورده بود اون وسط بدتر از من صدام گرفته بود، حسن صداش گرفته بود، این برانبر هم دیگه رو می‌دیدیم تو برنامه‌ها، این مینالید و من مینالیدم. خسته نباشید. زنده باشین، قربون شما. چه خبرها؟ چی شد؟ چجوری گذشت؟ نمیدونم. خیلی سرد بود اون شبی که مخصوصا با یکی که راه رو با موتور رفتم و صدام دیگه در نمیومد. با موتور مجبور شدی بری حسن جدا؟ توی یکی از اجراها من رضا رویگری عزیز رو دیدم که خدا رو شکر بهترم شده. آره خدا رو شکر. ان شاءالله که خدا به همه هنرمندایی که به این مملکت خدمت میکنن و باعث میشن که لحظات خوب و شاد و خاطر انگیز برای مردم فراهم کنن بهشون عزت و سلامتی بده. رضا رو دیدم و بهش تبریک گفتم به خاطر آلبومی که داده و بهش گفتم چقدر قوقا خیلی قشنگه. گفتم چقدر زیبا بود اون آهنگی که خوندی و برای همیشه در ذهن مردم خواهد ماند، همون که الله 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 لا اله الا الله لا اله الا الله الله اکبر الله اکبر. ایران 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 رگبار مسلسل گو رگبار مسل. من با صدای خودم میخوام، گیر ندی، من صدا سازی الان تعطیله چون که سرما. آخه داشتی از چشات. نه داشتم نگات میکردم منتها چشام یه مدلیه که فکر کنی دارم مسخرت میکنم. نه چشاتو خیلی درست. من چشاتو دوست دارم. ببین رنگ چشاتو دوست دارم. اصلا شما همون اولش به کچلی من گیر دادی. نه اصلا مهم نیست که شما اصلا چشمانی پایین نیاد. قشنگی به خدا قشنگ. بچه‌ها همه دوست دارن. بچه‌ها یه دست براش بزنی. خیلی ممنون. یعنی خداوکیلی ردیف کردم با بدبختی برات یه دست زدن. اصلا دستشون نمیرفت دست بزنن. صحبت از چشمات کردی که سگ داره چی داره شغال داره از این حرفا بگذاریم. اینا همه در حد حتی چشایی هست خیلی جذابه. چشم زیبا مهم نیست، مهم اینه که تو
بینشی زیبا داشته باشی و اندیشه زیبا داشته باشی. الله چشم زیبا، خدا وکیلی ازت بعید این حرفا. باریکالله. فکر کردی مثلا من یعنی قیافت آدم میبینه اصلا فکر نمی‌کنه چیز دهنت بیاد. یه حرفای گاهی خودش میگه، من اصلا در عجبم. صحبت از سرما و زمستون و چی این مسائل میگه. ما یه جوری داشت میگفت داریم میریم سر برنامه، یه شب سرد بود، اینا فکر کردن پیرنشو آتیش زده دویده سر. الان این صدا چیه؟ پیشته پیسا. این چی بود الان؟ نمیدونم همون. نه تو که دیگه خودت با حشرات در تعامل هستی، این الان من با حیوانات چهارپا در تعامل. اونجا که گفتی سگ و اینا. مرد اومده سوسکه رو بکشه، سوسکه گفته چیه؟ بکش زنت از من میترسه، حتی نمیترسه، حسودیت میشه از نه حالا این چی بود خدایی؟ یه خورده صدا تقریب. این یه خورده صداش کلفته، انگار یه مگسه که خرمگسه داره میپره. آفرین. نه خرمگس بود، اون پشه بود. پشه هم میری برامو؟ پشه رفتم دیگه. خب مگزو برو. مگز؟ آره مگز چی بوده جریانش که نمیدونم. زباب میگن، سین نمیگفتن، در زبان عربی زباب چیه یعنی هی کیشش میکنی برمیگرده توی مسئله. من جالب میگه سوادتو که میگن ببین من اصلا بی سواد، اصلا ما یارو شما عالی جناب. نه آقا من نوکر شما دیپلم ما نهضت سواد آموزی، بفرمایید. اصلا ما پشم گوسفند، شما پشم شیشه. خوبه من نوکر شما هر جور راحتی. اومده میگه مثلا اینکه پشه ها میگن زمستونا نیستن و کجا هستن و اگر هستن خستن و این حرفا. میگه اینا الکیه. میگه ما یه پشه داریم تو خونمون پیر شده با ویلچر میاد. اصلا باور نکردنیه. میگه با ویلچر میاد، هر از چنگال یه نیش میزن. صدا رو برو. و فکر این داره پرواز میکنه، چطور رو هوا با ویلچر اصلا داره پرواز میگه با ویلچر میاد، گاهی اوقات یه نیش میزنه میره، من باهاش کاری ندارم، احترام موی سفیدشو دارم. یعنی یه چیزای جالبی اصلا. یه بخشی رو ببینیم برمیگردیم گرم بگیریم با بینندگان از ردیف کنیم. نمیخوام اصلا من را دستگاه رو بزنیم، یه بخشی ببینیم. قشنگم. من دارم برنده رو تعیین میکنم دیگه، ببینم کی از تعیین میکنی یا نگاه میکنی کلا؟ یکیش خیلی قشنگ واقعا دوست داشتی؟ میخوای جایزه رو به اون بدیم که دوست داشتی؟ بالاخره اگر سهمن هومن رو دیدم دیروز صبح، امروز صبح در واقع دیدم که مشخص بود تو این 10 روز برنامه زیاد داشته و فرصت نکرده حتی یک بار مسواک بزنه. تمام دندوناش زرد شده بود و به خاطر سردی هوای صبح هم لباش قرمز بود. من یه لحظه احساس کردم که پرچم اسپانیا رو نقاشی کرده جلو دهنش. خیلی جالب بود حرکتت. اما یه چیز جالب هم هومن خودشو بچه محلاش همه توی رنج عقلن. تو خوبی. میگه از در خونه اومدم بیرون، دیدم دختر همسایه پیاده شده داره ماشین رو هل میده. میگه حسن آقا میشه لطف کنید خاموش کردم هل بدین. آره خب چه جوریه خودت بگو. بالاخره اگر تقلید صدا نمیتونی بکنی، با این صدای کلوف دیگه نمیتونم صدای زن و دختر. قشنگ بود. صدا بیشتر به صدای مثلا بهروز رضویان اینجوری به صدا رو. بهروز رضوی استاد ما خیلی قشنگ صدای. شما حرف دیدی اون پسره بود کی بود؟ میکشم کنار آورده بود تابان بود. آقای علیرضا تابان از بچهای خوب رادیو بود، خیلی زیبا میرفت، از شاگردای آقای رضوی هست. همون پس. آره چقدر هم درشت بود، هم درشت کرد. من و تو مقابلش مثل جوجه بودیم. بگم این خاطرات یا این خاطره الکی میگه گوش کنید. مثلا الکی داره برام گوش کنید. میگه من گفتم که حسن آقا میشه ماشین رو هل بدید؟ من خاموش کردم روشن کنه. میگه من هل دادم رفت تو جوب، ماشین رو انداخت تو جوب. گفت حسن آقا کج هل میدین؟ الان من آیکیوم بالاست یا تو مثلا ایکیوت زیاد؟ من خاطرات شما رو گفتم. ایکیو چه تفاوتی با آیکیو داره؟ من تو سی کیو چی هست؟ زهر اسب. من دارم سوال میکنم اوهو جواب میدی. میگن دستگاهی که میخواد باهاتون همراه بشه انگار مثلا توستره، دستگاهی که میخواد باهاتون آماده بشه آماده است. ایوا بودی گفت نریز علنگوهات. حالا دستگاه آماده است. ما ببینید دوستان عزیز، در فاصله که رفتین یک بخشی رو دیدیم برگشتیم، من رفتم با کلی از التماس. نه نمیشه. این نصف لیوان چایی رو به من دادن، نصفم کمتره، لیوان پلاستیکی. بعد من متوجه شدم که اگر هومن از ابتدای برنامه یک فنجان خالی دستش گرفته و سر میکشه بی دلیل نیست. یعنی اینجا امکانات در حد زیر صفر هست. نه خیلی هم عالیه. تا لحظاتی دیگه اینجا جون میدیم و میمیریم، چون ما همش اینجا این لیوان شخصی داریم، برای شما یه بار مصرف آوردیم. مگه من ویروس دارم؟ شخصیه، فقط من و ابتهی این تو میخوریم. دیگه کی؟ آقا شماره ها رو بگید از چند تا چند؟ از 1 تا 180. حسن از 1 تا 180 یه شماره رو بگید. 220.
حسن از 1 تا 180. 193. حسن جان 1 تا 180 بابا. درست توضیح بده یه جوری. 1 تا مثلا 2 3 4 5 میره 100 101 102 120 مثلا 150 بگیم درست میشه. آفرین 150 150 150. ببینید کیه، به من اسمو بگید که ما اعلام کنیم. اولین برنده اون 10 نفری هستن که قراره 10 دستگاه دوچرخه ان شاء الله تقدیمشون مبارکشون. بکنیم. 150 هر کی بود بعداً من شماره کارت میدم که ان شاء الله بشونه روزین، بشینه روزین یه دور بزنه. از 180 تا 280 310. الان تو باهوشی مثلا مایی نه تو قشنگی بگو. انصافا من قیافم از تو رو گرفتم. من همین الان حاضرم یه مسابقه مطرح کنیم بین بینندگان عزیز، نمره بدن هر کدوم از ما که قیافه روبراتری داریم و میتونه متعادل‌تر باشه و این قیافه مورد قبول باشه. فکر کنم بد نیستم زیاد. مرد حسابی تو توی ماشین نشسته بودی، اینم 180 تا 280 خواهش میکنم. بچهای پلیس راهبر شمال میگفتن همش یه دست شب پنجره بیرون بردن، نگاه کردیم دماغش. گفتن آره اینجا تو بده تو خطرناکه. بعد نگفتین سرشو گذاشتین لب پنجره. ببین 180 تا 280 نگفتی، این خیالشون نبود. میگن خب بگو 280 تا 380 خودشون زدن رفت. نه اونو که 200 پس شد 150. 200 دیگه نیست. نه حالا 280 تا 380 چند؟ 302. 302. چرا از من سوال میکنه؟ حداقل یه بچه میآوردین بگم آقا بچه یکی سوال کنه که حداقل شمارش بلد باشه. نه یه بچه میآوردین بچه قلبش پاکه، بچه روش اما 380 تا 480 میخوام بگم گشوی میبرمت. میدم بچه‌ها بگو تو. چی؟ 380 تا 480 394. 394. خب یه کار زیبا میخوام ازت ببینیم و بشنویم. همینجوری یهویی هم تو میتونی بدون تو چی نمیتونی؟ من نمیتونم. چرا نمیتونی؟ بریم میگن بریم دیر شد. بریم یه آهنگ قشنگ بشنویم. نداری صدا تو؟ صداشو نداره. باندم نداری. تو با دهن بزن من میخواستم. کدومو میخواد بزنم؟ خب شب شما بخیر. یک هنرمند بزرگواری اینجا ایستادند کنار من و صحنه رو ببینید خواهش میکنم. سلام علیک بکنن با شما. آقای اخشوی بفرمایید. بله سلام عرض میکنم خدمت همه بینندگان ارجمند و دوست داشتنی. آقای اخشوی خیلی با شخصیت تو رو هواشو مثلا من خیلی خواننده ها رو دوست دارم میچسبم بخوام. آها چسبیدی الان خب چسبیدی به هنرمند. مثلا من الان میخوام خواننده بشم در آینده. بله شما که در صدای همه خواننده ها رو در یک حنجره تقلید میکنید دیگه. اون میتونه. آقای اخشوی چی میشنویم الان شما؟ عکس رخ مهتاب. به بله. اون شعرهای زیبایی که همیشه دارید شما با اون کار. بله این شعر اتفاقا از سروهای آقای فاضل نظری است. فکر می‌کنم عزیزان خوششون بیاد. متشکرم. بیقرار تو در دل تنگم گله هاست، بیقرار تو در دل تنگم گله هاست. آه بیتاب شدن عادت کم حاصله هاست. آه بیتاب شدن عادت کم حاصله هاست. مثل عکس رخ مهتاب که افتاده برام، در دلم هستی و بین من و تو فاصله هاست. مثل عکس رخ مهتاب که افتاده برام، در دلم هستی و بین من و تو فاصله هاست. آسمان با قفس تن چه فرقی دارد؟ آسمان با قفس تن چه فرقی دارد؟ بال وقتی قفس پر زدن چلچله هاست. بال وقتی قفس پر زدن چلچله هاست. بی تو هر لحظه مرا بیم فرو ریختن است، مثل شهری که به روی وسط زلزله هاست. بی تو هر لحظه مرا بیم
حریم فرو ریختن است، مثل شهری که به روی گسل زلزله ها. میپرسمت از مسئله دوری و عشق و سکوت تو جواب همه. زرینی شماره 200 بوده، 911 ببخشید 71 سه شماره آخر 355 کد پیگیریشون 80270. آقای مرتضی سالکی 0910 64 سه شماره آخر 921 کد پیگیریشون 72140. سرکار خانم صدیقه انجم شعاع 913 04 سه شماره آخر 326 کد رهگیریشون یا کد پیگیریشون 4023. جناب آقای سجاد انگوران 0919 36 سه شماره آخر 102 کد پیگیریشون 50920. خانم تبارکه رجبی 0912 64 سه شماره آخر 019 کد پیگیریشون 98 232. خانم زهرا گودرزی 0936 12 سه شماره آخر 889 کد پیگیریشون 17 766. آقای محسن خرم نژاد 912 41 سه شماره آخر 230 کد پیگیریشون 70175. خانم ستاره کاظمی 0910 20 سه شماره آخر 238 کد پیگیریشون 23 284. آقای حسین سلیمی هم 0919 04 سه شماره آخر 181 کد پیگیریشون 59 568. از سایه دارن با این 10 نفر از دوستان ما تماس میگیرن. آقای عبداللهی که بگو دوچرخه، بگو دوچرخه. خیلی قدیمی ها. دوچرخه. این میز گرد چرا نمیچرخه؟ الان با این که گرده ردیف میکنیم دوستان زیرش. نه موتور داشته قبلا. آقا چقدر تا پایان وقت داریم؟ 5 دقیقه وقت داریم. کار آقای اخشابی چند دقیقه است؟ 3 دقیقه و خورده ای. یه کار 3 دقیقه‌ای و شیک برای ما ان شاءالله زنده باش. اینا رو دوستان هم زیرنویس میکنن پایین صفحه تلویزیونتون، هم الان دارن باهاشون تماس میگیرن، با همشون ارتباط بگیرن. آقای اخشابی چه کاری از شما میشنویم؟ جشن ایرانی. جشن ایرانی که دیروز هم یکی از بزرگترین جشن‌های ایرانی برگزار شد. میشنویم و لذت میبریم. مرسی، متشکرم. خیلی متشکرم. خواهش می‌کنم. آقا خوندم جسارتاً ما 1 دقیقه و نیم وقت داریم فقط. من اعلام کنم خدمت دوستان این 10 نفری که من اعلام کردم اسمشون رو، کسانی هستند که 10 دستگاه دوچرخه رو از آن خودشون کردن، کسانی بودن که در مسابقه عکس سلفی با پرچم کشورمون که ما در برج آزادی برنامه‌اش اجرا می‌کردیم فرستادن به سایت مخاطبان شبکه تهران. این اسامی دوباره با کد پیگیریاشون و شماره هاشون در برنامه سلام تهران شنبه هم خونده خواهد شد. تک تک باشون تماس میگیرن، جایزه به دستشون میرسه، نگران نباشید. و عرضم به حضورتون که ادامه بدیم برنامه رو بینندگان اگه خواستن تا صبح میگن که 10553 هم بفرستن. آفرین بر ملت فجر آفرین. مصرع بعدیش هم باز پیامک کنن به همین 10553، اونم تو سلام تهران قرعه کشی شرکت داده میشه. بله آقای اخشابی بفرمایید قربان. خیلی خوشحال شدم. ان شاء الله ما هم لذت این ترانه سرایندش کی بود؟ اتفاقا الان داشتم میامدم داشتم فکر میکردم این عزیزی هستن که 1 بار با هم کار کردیم. اتفاقا از دوستان آقای بهروز تشکر هستند ولی خاطرم نیست. ایشون که میدونید قبل از ضعیف 5 هم بستری بود بیمارستان رفته بود. شوخی ندارن میگیرن. میگفته بود زبانتون رو وارد کنید زبونشو کرده بود تا برو برق گرفت. خداحافظ. تلاوت مدنت و ارتش و سپاه ما